بچه ها، خوش اومدیم به این ویدیو. بچه من محمد فیدیکی هستم. امروز قراره یه ویدیو باحاله. خب بچه ببینید، چطور مثلا میگن زنگ بزنه به 666، زنگ بزنه به 666. همه اینا رو، خب این 666 رو خودمون توی این ویدیو قراره من زنگ بزنم. امیدوارم نیفته. بچه دعا کنید برام، دعا کنید که اتفاقی بر من نیفته. و میخوام بریم سراغ ویدیو. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. من نظرم که اینو چجور بگم، احساس میکنم فیکه. حالا اونایی که امتحان کردن حتما زیر این ویدیو کامنت بزنن و بگن که یا جواب داده یا نه. خب لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم سریع سراغ ویدیو. Let's go. من ویدیو رو کات. خب بله بچه، رمزش بدونم. خب بله ایشونه. خب بچه یک لحظه من بذار بیام. خب بله نور. یه لحظه بذار من نور رو اینجا پایین بیارم که صفحه اصلا که دیده نشه. اینو بیارم که یه ذره دیده شه. خب بله بچه ببینید این از این. اوکی، این یه 6، این 2 6، این 3 6. بچه 666 الان قراره زنگ بزنیم بهش. شماره که مورد نظر در شبکه موجود نمی باشد. لطفاً از درست بوده. همش خرافاته. هیچ وقت به اینجور چیزا بله هیچ وقت به اینجور چیزا زنگ نزن. چرت و پرت، اصلا هیچ واقعی نیست. بله بچه هم مثل از این که ویدیو رو نگاه کردیم، میدم ویدیو کوتاهی است. کلا 2 دقیقه است کلا ویدیو. واقعا شرمنده پوزش. ولی لایک و ساب کنید که بچه شماره های دیگه هم قرار زنگ بزنید. اگه استقبال بکنید، نه مثلا چجوری بگم، استقبال بکنید، زیر این ویدیو کامنت بذارید و ویوهاش اگه گفتی بچه حدس بزن چند تا میگم. حدس بزن. 10 ثانیه وقت داری. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. بالا 1000 تا. خب ویو بخوره. بچه ببینید اینی که میخوام پیدا کنم از گوگل و میرم. اینو بهتون بگم، این شوخی بردار نیست. و دیگه زیاد حرف زدم. مرسی از اینکه ویدیو رو نگاه کردین. لایک و سابسکرایب یادتونه. حتما کامنت هم بذارید دیگه.